شرکت‌های دانش‌بنیان ایرانی با مجموعه‌ای از محصولات علمی و نوآوری‌ها در استانبول حضور یافتند. ایران در فهرست 16 تولید کننده علم دنیاست و در دو دهه اخیر با رشد سالانه 22% به بزرگترین جهش علمی در جهان دست یافته است. مدیریت یک شرکت کارآفرین با سابقه 20 ساله در زمینه تولید انواع UPS و تثبیت کننده های ولتاژ، ما موفق به عضویت در شرکت های دانش بنیان شدیم. در حال حاضر 300 تا نیرو داریم و بیش از 80 داروی تزریق دامی رو تولید داریم. خوشبختانه ما از زمان که شروع کردیم 24 فرمول داشتیم، الان تونستیم 80 فرمول خودمون تهیه کنیم و بحث صادرات سال 96 حدود 2 میلیون دلار صادرات داشتیم. در نشست تجاری فناوری شرکت‌های دانش بنیان ایران و ترکیه، معاون علمی فناوری رئیس جمهور گفت سالها تحریم باعث شده است با اتکا به تکنولوژی بومی زمینه تولید بسیاری از نیازمندی ها فراهم شود. این نسل جدید کارآفرینی که در قالب در برنامه های اقتصاد دانش بنیان در ایران توسعه پیدا کرده، سفیران جدید ایران هستند در توسعه تکنولوژی و فناوری. ما احتیاج داریم به بحث صادرات و انشالله اتفاقات خوبی میفته. در این همایش صدها شرکت دانش بنیان ایران و ترکیه پس از گفتگوهای رو در رو چندین یادداشت تفاهم همکاری امضا کردند. این نشست علاوه بر تسهیل و گسترش روابط تجاری و فناوری میان ایران و ترکیه، تصویری از دیپلماسی علمی دو کشور ارائه کرد. حسن میربها، خبرگزاری صدا و سیما، استانبول.